مسئولان در ریاست فوایدعامه جوزجان میگویند و منظور جلوگیری از رویدادهای ترافیکی و حل مشکلات مردم، کار بازسازی پلچک‌ها را در مسیر شاهراه جوزجان سرپل آغاز کردند. و گفته مسئولان در ریاست فوایدعامه جوزجان، کار بازسازی شاهراه جوزجان سرپل و جوزجان بلخ نیز به زودی آغاز خواهد شد. مقصد امارت اسلامی ایجاد سهولت برای مردم هست و برداشتن موانع از راه مردم هست. امارت اسلامی کوشش میکنه که همچون موانع را برداشته و سهولت را برای مردم دین دوست و متدین افغانستان خصوصا که در ولایت جوزجان ایجاد بکنه و در این راستا همه وقت توجه دارند و داشتند. از سوی هم شماری از باشندگان جوزجان میگویند با ترمیم و بازسازی پلچک‌ها در مسیر شاهراه‌ها میزان رویدادهای ترافیکی کاهش می‌یابد. به گفته باشندگان جوزجان، حفاظت از تأسیسات عامه مسئولیت هر شهروند است، باید به آن توجه کنند. پلچک جور شوه، حال محترم خوب تیر و بیر میکنن. اینجا صدها خانواده از اینجا بهره مند میشن، چرا که او زیادش از اینجا تیر میشن. اینجا مردم زراعت گندم و جو و جواری و هر چیز که زراعت چیست به اینجا کارده میشه، بسیار بهره مند میشه. اینا حالا بسیار خوش هستیم که اینجا او تیر میشن، بسیار خوب است. مردم این پلچک اینجا خراب بود، خیلی در مشکلات گرفتار بودن. بسیار یک مشکلشون همین بودن که مردم طرف آب مرور میکرد، آب تیر میکردن. خیلی مشکلی مردم که خود بیخی در مشکل گرفتار بودن. آب چند ماه میشه که آب مردم قطع بود، طرف تیر کرد آب نمیتونستن. حالی که پلچک جور شود الحمدلله مشکلات مردم رفع میشه. یک راه عمومی است، بالخصوص در این منطقه افغان تیپ ما این پل بسیار ضرور است. مردم بسیار در مشکلات گرفتار بود. در همین حال شماری از فعالان مدنی جوزجان از این حرکت مسئولان ریاست فوایدعامه استقبال کرده میگویند ادامه این وضعیت منجر به تغییر مثبت در جامعه خواهد شد.